سلام بچه‌ها، چطورین؟ خوش اومدید به ویدیو دیگه از کانال سایبر دی. اول از همه من عذرخواهی بهتون بده کارم بابت این تأخیری که این چند روزه داشتیم. یه مسئله اون ویروس است و مریض شدن اینا. ولی امروز اومدیم که پارت 2 ارتقای لپتاپ براتون توضیح بدیم. پارت 1 لینکش این بالا گذاشتیم، میتونید برید ببینید. امروز قراره که ببینیم که آیا ارتقای CPU یا GPU لپتاپ امکان پذیره یا نه. اصلا ممکنه؟ اصلا داریم همچین چیزی؟ خلاصه که بدون معطلی بریم سراغ ادامه ویدیو، ولی قبلش از این زیر چنلمون رو سابسکرایب کنید، ویدیومون هم لایک کنید که با این لایکاتون به ما انرژی میدید و باعث میشید که ویدیو بیشتری بسازیم. سوال نظر چیزی هم داشتید حتما توی کامنت ازمون بپرسید، ما اون جواب میدیم. پس بریم سراغ ادامه ویدیو. ببینید با این قیمت دلار و یورویی که توی بازار وجود داره و قیمت لپتاپی که رو 40 تومن 50 تومنه، خب شما به فکر ارتقای CPU لپتاپتون میافتید. ولی باید بدونید که ارتقای CPU لپتاپ به راحتی کامپیوتر نیست که برید CPU رو بردارید و برید یکی بخرید و بیام بندازید جاش. به این راحتی ها نیست. باید چند نکته در ادامه بهتون میگم، توجه کنید، بعد برید به فکر ارتقای CPU تون بیافتید. حالا اگه لپتاپتون رو میخواین ارتقا بدید CPU شو، اولین کاری که باید بکنید اینه که یه سری به سایت سازنده لپتاپ بزنید. چرا؟ چون وقتی که یه شرکتی میخواد یه لپتاپی رو بده بیرون، عموما رو با چند سری از CPU میده بیرون. مثلا CPU کورای 3 میده، کورای 5 میده، کورای 7 هم میده. پس شانس اینو دارید که لپتاپتون رو به کورای 7 ارتقا بدید. تعداد بسیار زیادی از CPU لپتاپ، چیزی در حدود 70-80% CPU لپتاپ روی بورد لحیم شدن، مثل سری های HQ، و شما نمیتونید به راحتی اینا رو ارتقا بدید. نیاز به تخصص خیلی بالایی داره که با هیتر و هویه اینا رو از روی بورد بکنن و یه CPU دیگه براتون بذارن. ولی با این حساب یه سری از مدل های لپتاپ هستن مثل سری های MQ که اینا مثل CPU های دسکتاپ یا هم کامپیوترها راحت میتونید برشون دارید و یه CPU دیگه جاش بذارید. خب این از این یه نکته دیگه ای هم که باید بهش توجه کنید و خیلی مهمه، اینه که وقتی شما CPU تون ارتقا میدید به کولینگ قوی تری هم نیاز داره، چون کولینگ هایی که توی لپتاپ قرار داده شده مخصوص همون CPU قبلیه و فقط اونا میتونه خنک کنه و اگه شما CPU تون ارتقا بدید مثلا به کولینگ قوی تری نیاز داره. پس به فکر کولینگ لپتاپتون هم باشید. با این اوصاف اگه با همه اینا کنار اومدید و همه این مراحل پشت سر گذاشتید، باید بگم که پیدا کردن CPU لپتاپ در ایران خیلی سخته. پس خیلی دلتون به ارتقای CPU لپتاپ خوش نباشه، بهتر که مثلا لپتاپتون رو عوض کنید، یه لپتاپ دیگه بخرید، یه لپتاپ جدید بخرید، یا وقتی هم میخواید لپتاپ بخرید به اون CPUش خیلی دقت کنید. یعنی کارت گرافیکش حالا میشه کارش کرد، در ادامه میگم که چیکارش کنید، ولی CPUش حتما دقت کنید که یه CPU بخرید تا 7-8 سال آینده رو بهتون جواب بده. یا اینکه میتونید به فکر ارتقای قطعات دیگر لپتاپ باشید که سرعت لپتاپتون رو بیاره بالا. اگه تا اینجای کار از این ویدیو خوشتون اومده و این ویدیو براتون مفید بوده، حتما از زیر ویدیو کانالمون رو سابسکرایب کنید، ویدیومون هم لایک کنید. بریم سراغ ارتقای کارت گرافیک لپتاپ. ببینید کارت گرافیک لپتاپ هم مثل CPU لپتاپ تقریبا غیر قابل ارتقاء، ولی یه راه حل خوب برای کسایی که کارت گرافیک لپتاپشون ضعیفه یا اصلا لپتاپشون کارت گرافیک نداره وجود داره. چون بعضی از لپتاپ‌ها هستن که مثل لپتاپ‌های صنعتی کارت گرافیکی ندارن لپتاپ. یه راه حل وجود داره و اون استفاده از یک کارت گرافیک خارجیه. ببینید شما اینجا دو راه دارید. یکی این که برید کیس‌های آماده کارت گرافیک هست که به لپتاپ متصل میشه، اونا رو خریداری بکنید که متاسفانه توی ایران خیلی به ندرت پیدا میشه و قیمت خیلی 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 بالایی هم داره. راه حل دوم و خیلی ارزونتر از کیس‌های آماده اینه که شما باید برید یه کارت گرافیک بخرید و اونو میاد روی یه بوردی به اسم PCI قرار میدید، یه منبع تغذیه پاوری هم بهش متصل میکنید و با یه کابل اونا به لپتاپتون اتصالش میدید که بازم باید ببینید که لپتاپتون اصلا از این قابلیت پشتیبانی میکنه یا نه. باید برید در موردش خیلی تحقیق کنید چون کارت گرافیک هم خودش خیلی گرونه و بعد برید بخرید و بیان وصلش کنید به لپتاپتون. خب بچه‌ها ممنونم که تا اینجا کار با من همراه بودید. لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. دوستتون دارم و تا ویدیو بعدی فعلا.